بالقرآن اهتديت في رحبه تحلو الحياة شوقا إلى المولى أتيت أسلمت روحي للإله. بالقرآن اهتديت في رحبه تحلو الحياة شوقا إلى المولى أتيت أسلمت روحي للإله. بسم الله الرحمن الرحیم. اللهم صل علی محمد و علی آل محمد کما صلیت علی ابراهیم و علی آل ابراهیم انک حمید مجید و بارک علی محمد و علی آل محمد کما بارکت علی ابراهیم و علی آل ابراهیم انک حمید مجید. عرض سلام دارم و ادب و احترام خدمت همه شما خوبان و سروران، دوستداران کلام الله منان، همه شما عزیزانی که دوست دارید تا قرآن را یاد بگیرید و به دیگران یاد بدهید تا مصداق این حدیث شریف رسول صلی الله علیه و سلم باشید که فرمود بهترین شما کسی است که قرآن را یاد بگیرد و به دیگران یاد بدهد. یادگیری قرآن کریم کار بسیار آسانی است. حتی عزیزانی که فکر می‌کنند روخانی قرآن کریم بلد نیستند، من از همین الان به اونها مژده میدم و این بشارت رو میدم که انشاءالله اگر بیننده این برنامه‌های خودتون باشید تا پایان به اذن الله تعالی در قسمت آخر به شرط اینکه تمرین‌ها رو با دقت گوش بکنید حتما خواهید توانست که هر صفحه‌ای از کلام الله مجید رو که باز کنید به راحتی تلاوت بکنید، گرچه سرعتتون کم باشه که اون هم به مرور زمان با تمرین سرعتتون اضافه خواهد شد. یادگیری تلاوت کلام الله مجید و روخانی کلام الله مجید نیازمند به آشنایی برخی از علائم و حرکت هاست که ما ان شاء الله در این برنامه و برنامه‌های پیش رو به همراه شما عزیزان با این علائم و حرکت ها آشنا خواهیم شد. مثال هایی به همراه شما عزیزان تکرار خواهیم کرد و بعد از اون خواهیم پرداخت به تلاوت سوره هایی از کلام الله مجید، سوره های پایانی کلام الله مجید رو به همراه شما عزیزان تکرار خواهیم کرد و خواهیم دید که اونقدری هم که بعضی از عزیزان فکر میکنن که قرآن خواندن سخت است، قرآن خواندن سخت نیست و بسیار آسان است. در خواندن مصحف شریف و کلام الله مجید چیزی که زیاد جلب توجه میکنه اینه که وقتی ما باز میکنیم کلام الله مجید رو، در برنامه گذشته خدمت شما گفتیم که حروف عربی دقیقاً همون حروفی است که ما در فارسی هم استفاده میکنیم، بلکه حتی 4 حرف هم کمتر داره. پ، حرف پ، ژ، چ و گاف رو ما در عربی نداریم، در فارسی داریم. 32 حرف در فارسی داریم، در عربی 28 حرفه که همین 28 حرف رو ما در فارسی هم استفاده میکنیم، گرچه مقداری در تلفظشون تفاوت داره بین ما و عربی، اما در نوشتن همون نوشتن هست. این کار به ما خیلی کمک میکنه، این عمل که و این تشابه حکایت الفبای فارسی و عربی که ما به راحتی قرآن خواندن رو یاد بگیریم. فقط یک چیز اضافه مشاهده میکنیم ما در مصحف شریف، حروف رو ما در فارسی هم داریم، فقط آنچه که در مصحف شریف علاوه بر حروف فارسی ما مشاهده میکنیم حرکاتی است که بالا یا پایین از حروف قرار میگیره. حرکاتی هستند، نشانها و علائمی هستند، احیانا بالای یک حرف یا زیر یک حرف قرار میگیرن و اینها رو ما باید متوجه بشیم که چی هستند و چگونه خوانده میشن. در برنامه امروز به همراه شما عزیزان ان شاء الله در این قسمت درباره یکی از این علائم صحبت خواهیم کرد و شناخت این علامت به چه معناست و چگونه تلفظ میشه. وقتی روی یک حرفی قرار گرفت آن حرف چگونه تلفظ میشه. این علامت رو با هم مشاهده بکنیم. تصویرش رو، علامتی رو با این شکل ما میبینیم. اگر این خط پایین رو یک حرف فرض بکنیم، هر حرفی که شما فکر میکنید از حروف الفبای عربی، یک علامتی به این شکل بر روی اون ما میبینیم. احیانا
علامتی به این شکل بر روی یک حرف نوشته میشه که این نشان از یک حرکت داره، یک حرکتی داره که اون حرف رو یک حرکتی میده. این حرکت اسمش از حرکت فتحه یا زبر، یا در زبان فارسی خودمون احیانا با لهجه‌های مختلف زبر هم گفته میشه، زبر هم بهش میگن. اصل تعبیر عربیش فتحه هست. فتح همونجوری که میدونیم فتح یعنی باز شدن. مثلا افتح الباب در عربی میگن باب رو، در رو باز کن. یا مثلا فلان منطقه فتح شد یعنی درهاش باز شد به سوی مجاهدین. فتحه یعنی باز شدن. این حرکت اسمش هست فتحه. چرا بهش میگن فتحه؟ چون روی هر حرفی که قرار میگیره، هر حرفی که روش فتحه قرار گرفت، آن حرف با صدای ا خوانده میشه و وقتی ما صدای ا رو خارج میکنیم از دهانمون باز میشه، فتح میشه. به خاطرش میگیم فتحه. وقتی روی حروف فارسی عربی قرار بگیره به این شکل میشه. مثالش رو با هم ببینیم. این 28 حرف حروف الفبای عربی هستن که روی اونها علامت فتحه قرار گرفته. الان ببینیم که این فتحه وقتی روی این حروف قرار میگیره به چه شکلی خوانده میشه. این حروف فقط صدای ا بهشون اضافه میشه. ا الف میشه ا، ب میشه ب، ت میشه ت، ث ث، ج میشه ج، ح میشه ح، خ میشه خ، دال میشه د، ذال ذ، را میشه را، زا میشه ز، سین میشه س، شین میشه ش، صاد میشه ص، ضاد میشه ض، تا میشه تا، ضا میشه ض، عین میشه ا، غین میشه غ، فا میشه ف، قاف میشه ق، کاف میشه ک، لام میشه ل، میم میشه م، نون میشه نه، واو میشه و، ها میشه ه و یا هم میشه یا. یک بار از ابتدا میخونیم. ا، ب، ت، س، ج، ح، خ، د، ذ، ر، ز، س، ش، ص، ض، ط، ظ، ع، غ، ف، ق، ک، ل، م، ن، و، ه، ی. این شکل خواندن حرکت فتحه یا زبر یا زبر، حالا هر تعبیری که عزیزان در منطقه خودشون استفاده میکنن. این مثال هاش چطور میشه؟ مثلا در مصحف شریف ما کلماتی رو به این شکل میبینیم. مثلا یا در عربی به صورت عموم اینها حروفی هستن دقیقا همون الفبا هستن به همراه فتحه که کنار هم چند حرف یک کلمه رو تشکیل دادن. به عنوان مثال این کلمه اول را، ز، ق. برای خواندنشون یکی هر کدوم رو به حرف خودش میخوانیم. را، ز، ق، را، ز، ق، را، ز، ق، را، ز، ق. یک مقداری اول یکی میخوانیم، بعد با سرعت بیشتری کنار هم میخوانیم. را، ز، ق، را، ز، ق، را، ز، ق، را، ا، ف، را، ا، ف، را، ا، ف، را، ا، ف، را، ا، س، را، ا، س، را، ا، س، را، ا، س، را، د، ع، را، د، ع، را، د، ع، را، ز، م، را، ز، م، را، ز، م. خط بعدی ز، را، ع، ز، را، ع، ز، را، ع، ذ، را، ق، ذ، را، ق، ذ، را، ق، ذ، را، ف، ذ، را، ف، ذ، را، ف، ذ، را، ا، ذ، را، ا، ذ، را، ا، و، ز، ن، و، ز،
نه وزن د ا ب د ا ب د ا ب د ا م د ا م د ا م د را ج د را ج د را ج د را ا د را ا د را ا د را س د را س د را س. این نمونه مثال هایی بود که در اون حرف هایی از کلمات همه فتحه دارن و جدا از هم نوشته میشه. حالا مثال هایی رو میبینیم که مثلا همین حرکت فتحه است اما کلمات چسبیده به هم هست. بعضی حروف به هم نمیچسبن، بعضی میچسبن. اینها مثال هایی داریم که این مثال مثلا اصلش سمت راست بوده که بعداً به هم چسبیده شده سمت چپ. الف فتحه داشته، سین فتحه داشته، را هم فتحه داشته. ا س را ا س را شده اسرا اسرا. سا ب را سا ب را که سر هم میخونیم صابرا صابرا. نه سا را نه سا را که سر هم با سرعت بیشتر نسارا نسارا. ک را ما ک را ما کرامه کرامه. و عد و عد وعد وعد. بریم سراغ مثال بعدی. غ ف را غ ف را غفر غفر. و قع و قع وقع وقع. كتب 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 كتب. ضرب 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 ضرب. بعث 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 بعث. بریم سراغ مثال بعد. شرع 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 شرع. كسب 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 كسب. نزل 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 نزل. سرق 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 سرق. شكر شكر شکر شکر. همچنین مثال های بعدی رو هم به همراه شما عزیزان داریم. این هم س ک ت س ک ت سکت سکت. و ه ب و ه ب وهب وهب. قتل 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 قتل. كشف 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 كشف. خلق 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 خلق. بریم به سراغ تمرین های بعدی. در این تمرین ما الان مثال هایی داریم که همه کلماتش حرکت فتحه دارن. مثال اول برکه براکه. جدع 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 جدع. ثأر ثأر ثأر. دمع دمع دمع. ذهب ذهب ذهب. خط بعدی. ركض ركض ركض. صرف صرف صرف. قدر قدر قدر. عرف عرف عرف. غدر غدر غدر. طرد طرد طرد. شرد شرد. خرج
را ما خورم تراك تراك زعم زعم. مثال های دیگر رو با هم ببینیم. تمرین دوم لا نه لا نه لعن كذب كذب كفر كفر رجع رجع وضع وضع شرح شرح نزل نزل سرق سرق شكر شكر سكت سكت. خط آخر قتل قتل خلق خلق وعد وعد وقع وقع كتم كتم. بریم سراغ تمرین بعدی. در این تمرین هم همین مثال ها فقط حرکت فتحه دارن. برای خواندنشون بازم تاکید میکنم هر حرف رو به تنهایی با صدای ا میخوانیم، بعد پشت سر هم تکرار میکنیم. بلع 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 ثبت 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 جمع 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 حمل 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 سجد سجد. خط بعد دفع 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 ذكر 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 زهد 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 ظهر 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 شكر شكر شكر. خط پایانی فقد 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 طلع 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 كتب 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 غلب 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 نفع نفع نفع. اینها هم مثال هایی بود بر حرکت فتحه. این علامتی که و حرکتی که در ابتدای این برنامه خدمت شما عزیزان معرفی کردیم. اگر این خط رو یک حرف در نظر بگیریم، وقتی که این علامت روی او قرار گرفت، آن حرف صدای ا میگیره و این حرکت رو برنامه رو بهش میگیم فتحه و هر حرفی که این علامت روش قرار گرفت صدای ا میگیره. این هم مثالاش بود: ا ب ت ث ج ح خ د ذ ر ز س ش ص ض ط ظ ع غ ف ق ک ل م ن و ه ی. این علامت فتحه بود. امیدوارم که عزیزان این حرکت و علامت رو به خوبی یاد گرفته باشین و هر جا که این علامت روی هر حرفی قرار گرفت صدای ا میگیره. بهش میگیم فتحه چون دهان به سمت بالا باز میشه. فتحه یعنی باز شدن و فتحه یعنی اون چیزی که سبب باز شدن دهان میشه. این علامت فتحه است. در برنامه بعد ان شاء الله به همراه شما عزیزان با علامت‌های دیگری و حرکت‌های دیگری آشنا خواهیم شد. حرکت کسره به حرکت ضمه از حرکات مهمی هستند که باید یاد بگیریم تا در روخانی کلام الله مجید بتوانیم که این حرکات رو اونگونه‌ای که باید خوانده بشه در قرآن کریم بخوانیم. حتما بیننده برنامه بعد و برنامه‌های بعد از اون باشید تا قواعد اولیه روخانی رو به همراه شما عزیزان مرور بکنیم و بتوانیم هر جایی از کلام الله مجید رو به راحتی بخوانیم. تا برنامه بعد، الله یار و نگهدار شما.
في رحبه تحلو الحياة شوقا إلى المولى أتيت أسلمت روحي للإله بالقرآن اهتديت في رحبه تحلو الحياة شوقا إلى المولى أتيت أسلمت روحي للإله